از این خونه بیرونت کنم. اینجا خونه شوهرمه. هیچ کسی هم نمیتونه منو از اینجا بیرون کنه. اما اومدن تو میتونه به اینجا ممنوع بشه. حتی با لگدم از اینجا میتونی پرت بشی. تو کی باشی که از این خونه بیرونش کنی؟ من دلم برات میسوزه رانا. خیلی نگرانتم. این آدم اصلا برای تو مناسب نیست. یه آدم عوضی و فریبکاره. اینو میفهمی؟ باید زودتر متوجه این موضوع بشی قبل اینکه یه روزی پشیمون بشی رانا. چقدر این دختره ترسناکه. بهادر نابود شد. داداش دست رفت. بی خیال، ولش کن. من باهاش دهن به دهن نمیشم. کار خوبی میکنی.